همه چیز در یک قهوه خانه و از یک همنشینی آغاز شد. در یک پنجشنبه در سال 1907 میلادی 1286 خورشیدی، زمانی که چند دانشجوی روشنفکر برای نجات دیدگاه پوزیتیویسم به چاره‌جویی نشستند. پوزیتیویستی که با پیشرفت علم ضربات کاری بر پیکرش وارد گشته بود. به زودی رودولف کارناپ، موریتس شلیک، هانس رایشنباخ، هربرت فایگل، کورگودل و تنی دیگر به این جمع پیوستند. لودویگ ویتگنشتاین نیز در مدتی که در شهر وین اقامت داشت به درخواست موریتس شلیک در برخی جلسات این گروه شرکت کرد. آن قهوه خانه دیگر گروهی بزرگ را میزبانی می‌کرد که بعدها در تاریخ به حلقه وین یا مکتب وین شهرت یافتند. تبیین جهان قسمت 63. تبیین ماتریال مکانیکی وجود. وحدت نظر نهایی ماتریالیست های مکانیست و پوزیتیویست ها در انکار هدفداری جهان و کور بودن جریان تکامل. نمونه دوم، برتراند راسل. برتراند راسل یکی دیگه از این پوزیتیویست ها که باز ممکنه ما در جاهای مختلف به نظراتش برخورد بکنیم و خوبه که در همین جا اشتراک نظر نهاییش رو با ماتریالیست های مکانیست ببینیم، اگرچه در موردش حرف زیاده، یه عده میگن ماتریالیست هست، یه عده میگن نیست، ولی فعلا ما کار نداریم. برتراند راسل رو به عنوان یک پوزیتیویست جدید، پوزیتیویست مدرن یا پوزیتیویست منطقی، اسم مکتبشون هست، بهش چند تا اشاره کوتاه میکنیم. راسل جزء نامی ترین و آخرین پوزیتیویست های منطقی است، به دلیل اینکه بعد از حملات پلانک، حملات اینشتین و امثالهم و به خصوص پلانک و پیشرفت علم، پوزیتیویسم مقداری افشا شد، دستش رو شد، علیرغم پوز به اصطلاح خیلی مدرنی که به خودش میگرفت، ناگزیر شدند که درش دست به تجدید نظرهایی بزنند ولی البته جوهرش رو حفظ بکنند. به این ترتیبی در سال 1930 پوزیتیویست ها مکتبی به عنوان مکتب وین تشکیل دادند در شهر وین و اینها نئوپوزیتیویست ها بودند، نسل های بعدی به اصطلاح. مکتب وین، پوزیتیویسم نوین. در آغاز سده 20 دیدگاه پوزیتیویسم بعد از حدود 3 سده گام برداشتن در گوشه و کنار دنیای اندیشه بشر، حرکت در سراشیب سقوط را تجربه کرد، چرا که با پیشرفت علم پایه نظرهای این اندیشه ضربه خورد و سست شد. از این رو در آغاز سده 20 میلادی فلاسفه وابسته به دیدگاه پوزیتیویسم در پی راه چاره برای نجات این دیدگاه برآمدند. اینجا شهر وین است، پایتخت کشور اتریش. این تصاویر وین را در دهه‌های آغازین سده 20 میلادی نشان می‌دهد. در آن زمان اتریش و مجارستان با یکدیگر یک امپراتوری را تشکیل می‌دادند. این امپراتوری هنگامی بر نقشه اروپا نقش بست
که در روز 30 مارس 1867 میلادی 10 فروردین 1246 خورشیدی جوهر قلم‌های امپراتور اتریش و پادشاه مجارستان به صورت امضا پای موافقتنامه سازشی نقش بست که این دو کشور را تبدیل به یک امپراتوری کرد. امپراتوری اتریش مجارستان. از این رو این تصاویر شهر وین را در ابتدای سده 20 میلادی به عنوان پایتخت این امپراتوری دوگانه نشان می‌دهد. اما در کنار هیاهو و کشمکش هایی که اروپا به طور عام و امپراتوری اتریش مجارستان به طور خاص را در آغاز سده 20 میلادی بالا و پایین می‌کرد، در شهر وین یک جریان فکری در حال شکل‌گیری بود. جریانی که در سال 1907 میلادی 1286 خورشیدی نخستین رگه‌هایش در قهوه‌خانه‌ای قدیمی شکل گرفت. چند دانشجوی پرحرارت هر پنجشنبه در آن قهوه‌خانه جمع شده و کشتی افکارشان را در دریای علم و فلسفه شناور می‌ساختند. این گروه بعدها در سال 1924 میلادی 1303 خورشیدی به مکتب وین یا حلقه وین شناخته شدند. باور به اندیشه ارنست ماخ، فیلسوف مشهور و فیزیکدان برجسته اتریشی، در سده 19 و 20 میلادی وجه مشترک مکتب وین بود. اندیشه‌ای که تجربه گرایی و پوزیتیویسم را اصل و مبنای حقیقت یابی در جهان می‌دانست. اکنون در حالی که پیشرفت علم ضربات خرد کننده‌ای بر پیکره اندیشه پوزیتیویسم وارد می‌ساخت، مکتب وین در پی نجات پوزیتیویسم از نیستی بود. اعضای برجسته مکتب وین را اندیشمندان و دانشمندانی تشکیل می‌دادند مانند رودولف کارناپ، موریتس شلیک، هانس رایشنباخ، کورت گودل و تنی دیگر. پوزیتیویست های نوین. دیدگاه پوزیتیویست های نوین چه بود؟ مکتب وین در سال 1929 میلادی 1308 خورشیدی بیانیه‌ای با عنوان جهان‌نگری علمی حلقه وین منتشر ساخت. این بیانیه دیدگاه این گروه را نمایان ساخت. دیدگاهی که در پی نجات پوزیتیویسم نوین را ابداع کرد. پوزیتیویسم نوین بر این باور است که یک گزاره یا موضوع تا وقتی میتواند معنادار باشد که چندین مشاهده تجربی درستی یا غلطی یا صدق و کذب آن را تایید کرده باشد. اگر قضیه‌ای فرض صدق و کذب آن با هر گونه امکان تجربی درباره آن مساوی باشد، این قضیه یا معلوم متکرر است یا قضیه‌ای کاذب، یعنی شبه قضیه است، نه قضیه‌ای صحیح و اصیل. در آزمایش و صحت اعتبار هر قضیه‌ای باید پرسید چه راهی برای اثبات صدق و کذب آن به طریق تجربه حسی وجود دارد، و اگر هیچ راهی برای تجربه حسی آن نبود، باید به مهمل بودن، یعنی بی‌هویت بودن آن قضیه حکم کرد. برای نمونه در این دیدگاه وقتی گفته می شود باران می بارد، باید پنجره را گشود و به تجربه باران را دید و حس کرد. در این صورت قضیه باران می بارد صادق است. اگر چشم ما باران را ندید و دست ما آن را لمس نکرد، پس قضیه باران می بارد کاذب است. بنابراین در دیدگاه پوزیتیویسم نوین با تجربه حسی به سادگی می توان صدق یا کذب قضیه باران می بارد را مشخص کرد.
اما اگر قضیه‌ای که روی میز قرار می‌گیرد مادی نباشد، پوزیتیویسم نوین دیگر نمی‌تواند پاسخ منطقی به آن بدهد. برای نمونه، اگر موضوع این باشد که مبارزه و انقلاب بر ضد دیکتاتوری در نهایت پیروز می‌شود، اکنون که این مبارزه در کمرکش راه است، چگونه می‌توان به صدق یا کذب این قضیه پی برد؟ چرا که این قضیه پدیده‌ای مادی نیست و بنابراین پر بیراه نرفتیم اگر بگوییم در تجربه حسی محض نمی گنجد، یعنی در گستره چشم انسان جا نشده و اندام حسی نمی تواند آن را تجربه کند. در اینجاست که پوزیتیویست های نوین می گویند پس این قضیه از اساس مهمل و بی‌معناست. قضیه‌ای متافیزیکی است و نباید در پی اثبات پدیده‌ای بی‌معنا بود. این پای و اساس دیدگاه مکتب وین است. بسیاری از دانشمندان اروپا هم الان هم ارتزاق فکریشون از مکتب وین هست. مکتب وین اونقدر نفوذ داره که در امریکا هم بسیاری در زیر چترش هستند. یعنی کل دیدگاهی که فلاسفه سرمایه‌داری غربی اساساً ازش ارتزاق میکنن از مکتب وین تغذیه میشه و طبیعتاً روی فرهنگ معاصر اقتدار بسیار زیادی داره. معنی اقتدارم که البته بر اون همون روشن هست، همچنان که سرمایه‌داران بزرگ مثل راکفلرها و امثالهم با بنیادهای فرهنگیشون اصلاً قبضه کردند در اساس و به طور عمده آموزش پرورش امریکایی رو. خیلی از مترجمین ایرانی هم در سالهای اخیر که ترجمه های اروپایی دارند از این سیاق، ساختمان فکریشون راه میبره به همین مکتب وین و نئو پوزیتیویسم، پوزیتیویست های جدید. راسل یکی از برجسته ترین نمایندگان این نئو پوزیتیویسم یا پوزیتیویسم مدرن هست. به دلیل دیدگاه پوزیتیویستیش، جوهره پوزیتیویستیش برای فلسفه اصلا چندان بهای قائل نیست، علم رو مطلق میکنه. در حل مسائل اساسی فلسفه نقطه نظرهاش خیلی کش و قوس داره، گاه از عینیت وارد ذهنیت میشه. به نظر ایشون بایستی آدم صرفاً بر اساس داده های عینی حرکت بکنه، کار بکنه و قضاوت بکنه. و به همین دلیل یک سری از مقولات هستند که به زعم راسل واقعیات خنثی هستند. قبلا از خنثیگری صحبت کردیم ها، این هم ادامه همون. نوتر هستند، نه مثبتند و نه منفی. جمله‌ای از خودش میخونم از کتاب جهانبینی علمیش روشن خواهد شد. اعتقاد من در مورد فلسفه خیلی مختصر و ساده است. من فکر میکنم که ممکن است جهان بیرون از ذهن یک پندار باشد، اما در صورت که وجود داشته باشد شامل وقایع کوتاه، گسیخته و پراکنده است و نظم و وحدت و مداومت در آن از اختراعات انسان است و به همان اندازه از حقیقت برخوردار است که نظم فهرست نامه ها و دائره المعارف ها. این شبهات غایی فلسفی که مورد بررسی قرار دادیم عملاً در استفاده از علوم تأثیری ندارد. ملاحظه می‌کنید؟ نظم و وحدت و قانونمندی اختراعات ذهن خود ماست. اون چه هست گسستگی و گسیختگی است. اصل قضیه هم علمه که معیارش تجربه است. حالا تدریجاً روشن خواهد شد که چرا لازم اومد که به راسل ما در اینجا اشاره بکنیم. برای اینکه افکار نظیر راسل با کلی آب و رنگ و طمطراق در بسیاری از موارد به اصطلاح
مایه ارتزاق نه تنها برخی گروه ها و روشنفکرهای ما، بلکه تمام جهان سوم هست، مخصوصا در ضدیت بسیار شدید با مذهب که حالا صحبتشو خواهم کرد. خب پس نقطه شروع اینه: گسست، پراکندگی. این بی‌اعتقادی به فلسفه باعث میشه که راسل بیش از پیش دم از علم بزنه. جامعه علمی، حکومت علمی، هر چیزی که بگیم که گویی علم میاد و مسائل رو حل میکنه. در کتاب مشهورش که جهانبینی علمی اسمش هست، که بسیاری نقطه نظرهاش در این رابطه اونجا بیان شده، تفسیر میکنه جامعه علمیش رو. از جمله در صفحه 163: جامعه علمی جامعه‌ای است که بهترین تکنیک را در امور تولید، تعلیم و تربیت به کار گیرد. امروز برای ما واضحه جامعه علمی ایشون دقیقاً یک جامعه سرمایه‌داری است که بهترین تکنیک رو در امور تولید، تعلیم و تربیت به کار گرفته. ولی چون فلسفه نداره، خب روح این تولید، جهتش، سمتش، روح این تعلیم و تربیت چیه؟ همین علمی. راسل علم را مطلق می کند. وقتی می گوید علم نمی پرسد کدام علم، و با این برداشته است که با یک مصادره به مطلوب نتیجه می گیرد که تکنیک علمی می خواهد زندگی آدمی را غنی سازد، در حالی که در جامعه راسل تکنیک علمی می خواهد ارباب خود را غنی تر سازد، نه زندگی آدمی را. وانگهی سروری بورژوازی بر ابزار تولید از طریق وعظ و خواهش فراهم نشده تا به این طریق هم زائل گردد. لازم میشه که با دیدگاه پوزیتیویستی، حتی از نوع مدرنش، از نوع منطقیش، چنان که خودشون میگویند، به کجاها میرسیم. به دنبال این صحبت میکنه از ایجاد یک جامعه‌ای که از نظر اون پیشرفته ترین تکنولوژی رو داشته باشه، حکومتش از متخصصین باشه، ولی البته کجروان فکری رو راه ندن. میدونین تخصص یعنی اقشار بوروکرات و تکنوکرات حکومتش رو دست خواهند داشت. حکومت دارنده انحصاری تسلیحات، دارنده انحصاری اسرار نظامی است. این حکومت یک حکومت اولیگارشی است. اقلیتی برش حکم میرانند که به یک ایدئولوژی متکی هستند و نه شرف تبار. اگر یادتون باشه قبلا صحبت کردیم، وقتی کسی از حیطه و صلاحیت خودش خارج شد، حرفای کم محتوایی میزنه. قبلا حتی در مورد اینشتین دیدیم وقتی که با نهایت صداقت و حسن نیت دم از حکومت جهانی واحد میزد، ولی خب عملی نبود. البته در جامعه ایشون نظام کاستی است، قشری و طبقاتی. ملاک انتخاب حکومت کردن برتری ژنتیکی آنهاست. چون ایدئولوژی نیست، برتری ارثی. با نظرگاه پوزیتیویستی اگر حرکت بکنیم، برتری ها برتری ارثی است. انسان که حیوان نیست که برتری ها ارثی باشه. تعیین کننده در انسان اون دستگاه علائم ثانوی است که قبلا صحبت کردیم. بعد همینطور که افکار راسل رو ادامه میدیم، چیزهای جالبتر هم میبینیم. از جمله تون کتاب امیدهای نو در زمان دعوای مرحوم دکتر مصدق نوشته بود با انگلیس‌ها سر جریان نفت. میگفت چقدر این ملت ایران تنگ نظرن، نفتا رو میخوان برای خودشون. خب بذارین بین‌المللی باشه دیگه. لازم کنیم. معمولا این بهش میگن پوزیتیویسم مدرن. مال خودشون هم مال خودشون، مال ما هم مال اون. البته طبیعی است که همه این دانشمندها از صدر تا ذیل افکارشون تفاوت میکنه. در افکارشون خیلی چیزا رو میگن بعد پس میگیرن. فرق داره. مارکس جوان و مارکس پیر، هگل جوان و هگل پیر، راسل هم همینطور. در تاریخ تا به حال تا اونجایی که ما میدونیم یک نمونه هست که عرفا در جوانی و پیری تفاوت نکرده و اون هم متعلق است به انبیا که حرفاشون کمترین تغییری در هیچ کجاش بهش راه نرفته. در حال
البته همه میدونیم که راسل نظرات انسانی هم داره. دادگاه راسل رو تشکیل دادن با ویتنام، با جنگ ویتنام مخالف بود، ولی بحث ما در اینجاها نیست. در اون بنیادهای فکری است که دامن میده، امکان میده به اینطور تجاوزها. حالا خوب است که همینجا اشاره بکنیم به این که در مورد این بحث ما تصادف و نظم، هدفدار بودن یا بی هدفی، خلاصی روی طیف ما ببینیم کدام طرف رو میگیره. آیا می توانیم استنتاج کنیم که جهان به دست آفریننده‌ای خلق شده است؟ در صورت توسل به قوانین ناشی از روش استنتاج موجه علمی، پاسخ مطمئناً منفی است. اگر از علم بپرسیم، علم میگه نه. ما که قبلا دیدیم علم که از این حرفا حق نداره بزنه. ببینین چطور مشتبه شده. چون مسئله خارج از حیطه علمه، تو حیطه علم جواب نداره، مروج این فکر هستند که علم پاسخش مطمئناً منفی است. و اون هم نه کدوم علم، علم پوزیتیویستی، معرفت پوزیتیویستی، با اون نتایجی که میبینیم در هر قدم میده. دلیلی وجود ندارد که جهان خود به خود ایجاد نشده باشد، جز این که این امر به نظر عجیب می نماید. این از یک موضع کاملا بالا در حقیقت مثلا داره به ما میگه که خب حالا یه ذره هم عجیب می نماید، چه خبرتونه؟ دلیلی ندارد که خود به خود ایجاد نشده باشد. اما در طبیعت هیچ قانونی وجود ندارد دال بر این که چیزهایی که به نظر ما عجیب باشد نباید روی بدهد. حالا غرق شگفتی میشین، هیچ، میگه برین اون قانونی رو برای من پیدا بکنین، بیارین ببینم که چیزهای عجیب نباید رو بده. مگه ما معیار ما منطق نیست؟ حالا ببینیم چقدر عالمانه استدلال ببینیم. استنتاج وجود خالق مترادف است با استنتاج یک علت. خدا رو خب پس به صورت یک علت باید در نظر بگیریم و استنتاج های علی در حوزه علوم تنها زمانی مجاز هستند که از قوانین علتی آغاز شده باشند. عجب نیست که حرف خیلی مهم میزده. سوال اینه اگر خدا خودش علت است پس علت خودش چیست؟ خلقت از عدم چیزی است که به تجربه ممتنع است. یعنی ببینید اول مثال میزدیم برای فروید، اول به یک شیء مادی تبدیل کرد خاطرات رو، بعد بقیه نتایجش رو گرفت. اول خدا رو در حیطه علیت مادی به مثابه یک شیء تلقی میکنه و به مثابه یک پدیده، بعد میگه علتش کن، که حالا البته ما کاری بهش نداریم. از این رو اینجاش جالب، خلقت از عدم چیزی است که به تجربه ممتنع است. ملاکش تجربه است دیگه، علم. آفریدن از عدم به وجود چیزی است که به تجربه ممتنع است. ادامه کتاب جهانبینی علمی را می‌خوانیم. از این رو تصور اینکه جهان به دست خالقی آفریده شده به هیچ وجه منطقی تر از این فرض نیست که جهان بدون علت باشد، یعنی خود به خود باشد. چه این هر دو قوانین علتی را که ما قادر به مشاهدهشان هستیم با یک قوه نقض می کنند. اینجاست که می بینیم سبکباری خاصی از فرض اینکه جهان به دست خالقی خلق شده است عاید نمی شود. منظورش این است که اگر خدا توانست این کار را بکند، تا نیاورید که من هم انجام دهم و به تجربه برایم ممکن باشد تأیید نخواهم کرد. مثلا باید چند کیلو عدم ببریم برای ایشان تا بتوانند به وجود تبدیلش کنند تا بعد تأیید کنند. چه اعم از اینکه جهان آفریده شده باشد یا نشده باشد.
آخرش را هم باز ببینید همان طرز تفکر پوزیتیویستی است. به هر حال همان است که هست. چه فرقی می کند؟ وقتی کسی بخواهد یک بطر شراب کثیف را به شما بفروشد، با گفتن اینکه شراب او در آزمایشگاه ساخته شده و از انگور نیست، علاقه شما که نسبت به آن افزایش نخواهد یافت. خیلی ساده چه فرق می کند؟ به همین ترتیب من از قبول این فرض که این دنیای بسیار ناخوشایند حسب مشیت خاصی ساخته شده است احساس آرامش نمی کنم. و بعد شیوه استدلالش در مورد به اصطلاح انکار خالق. البته ما هنوز خالقی را اثبات نکردیم. می‌خواهیم حرفهای اینها را ببینیم. آیا خالق مشمول قانونهای فیزیک هست یا نیست؟ اگر مشمول قانونهای فیزیک باشد پس شیئی هست فیزیکی، پس دیگر خالق نیست. اگر نیست پس نمیتوان از پدیده‌های فیزیکی پی به وجود او برد. آخر سنگ بنا این است که در میدان آزمایش فیزیک باشد تا قبول شود. زیرا هیچ کدام از قوانین علی فیزیک به وجود او دلالت نمی کند. البته قوانین فیزیک بر وجود هدف و قصد و غرض هم دلالت نمی کند، ولی دلیل نمی شود که نیست. اگر جزو قوانین فیزیک هست، به ناچار باید قانون دوم ترمودینامیک را در مورد او شمول بخشید و فرض کنیم او هم باید در زمان بعیدی خلق شده باشد. در آن صورت خالق نیست و در آن صورت او از علت وجودی خود عاری خواهد شد. بر اساس همین نظرات است که می‌بینیم به هر حال اشتراک و وحدت نظری وجود دارد. در مورد نفی ضرورت و قطعیت و خلاصه از پیش تعیین شدگی و هدفداری در کار جهان که یکی از آثار آن علل خصوص در مورد این تیپ دانشمندان از جمله خود راسل ضدیت شدید و فوق العاده با مذهب است. در کتاب چرا مسیحی نیستم انواع و اقسام این گونه استدلال ها فراوان است که هر نوع به اصطلاح تمایل مربوط به هدفدار تلقی کردن جهان و تایید از پیش تعیین شدگی را به شدت سرکوب می کند. بعضی وقتها در مقابله با فیزیک جدید می گوید کار به جای رسیده که توده مردم خیال کرده اند فیزیک عملاً سراسر کتاب آفرینش را تایید می کند. نتایج مثلا پدیده‌های فیزیکی جدید. و از همین جاست که آثار این تفکر و این فرهنگ را روی خودمان می بینیم. تذکر. در پایان باید این نکته را تذکر دهیم که بحث فوق در مورد راسل به خاطر این است که در محیطی که ما بزرگ شده ایم، یعنی در فرهنگ خود به خودی که جامعه به ما تزریق کرده، جامعه تربیتی فکری خاص خودمان را میگویم، روشن فکر را میگویم، مملو و از عناصر پراکنده‌ای از این مکاتب است، مثل پوزیتیویسم یا ماتریالیسم مکانیکی که وقتی آنها را به طور ریز بررسی کنیم و جلویمان بگذاریم مورد قبول نیست، ولی به هر حال روی ما عمل کرده و کارکرد دارد. همچنین روی این نکته باید تأکید کنیم که خدا کند اگر هم با چیزی ضدیت داریم، ضدیتمان به گونه عکس العملی به سمتی که ناحق باشد ما را نیندازد. چه کسی است که دافعی حقیقت او را سرکوب کند و باز هم امید به نجات و رستگاری داشته باشد؟